سلام دوستان عزیز ارجمند، امیدوارم جور صحتمند سر حال باشین. دوستای سنگ که شما به تصویر میبینید این در منطقه سنگ پاره الزلال سر جنگل موقعیت داره. دوستای سنگ زمانهای خود بسیار زیبا بوده، مگر یک از کلمه لار سر جنگل شکار راهم میبینه میبینه که این سنگ بسیار زیباه، گفته این سنگ باید پیش خانه از ما باشه. باز متاسفانه از شکار که پس میبینه که سنگ میده شده. و می خاطر این سنگ این قریه به نام سنگ پاره نام شد و مردم ها میگه این سنگ نظر شد یا حسد شد. دوستای عزیز، کسانی که این سنگ دیدید لطفا در کامنت ها بگوین.